جوان خیر از جوونیت ببینی، خیرشو ببینی، روز شما به خیر. زیاد میشنویم در محاوراتمون این خیر به چه معناست؟ حقیقت این خیر در چیه؟ نباید ازش غفلت کرد. هر کسی خیر رو بر اساس معرفت خودش میاد تبیین میکنه و بیان میکنه. حقیقت این خیر در چیه؟ خیر رو بعضیا در مثلا مال میدونن، خانه خوبی داره، ماشین خوبی داره، شغل مناسبی داره، همسر خوبی داره، فرزندان خوبی داره. هزاران معنا در عرف از این خیر میشه. انسانها دنبال خیر هستن به هر معنایی که شما این خیر رو استفاده بکنید، چه در امور مادی و چه در امور معنوی. اما خیر اصلی چیه؟ خیر اصلی چیه؟ آیا در میان این خیرهایی که محضرتون عرض کردم یه دونش هست که به عنوان کامل ترین و بالاترین باشه که بالاتر از اون قابل تصور نباشه؟ از یه آیه از قرآن خیلی غافلیم. بقیت الله خیر لکم ان کنتم مؤمنین. خیر امام عصره، برترین خیر بقیت الله هست، بالاترین خیر بقیت الله هست. اصلا بالاتر از اون نمیشه تصور کرد. جوون خیر ببینی یعنی الهی فرج خصوصی برات حاصل بشه. روزت به خیر یعنی چشمت به جمال دلارای مهدی فاطمه روشن بشه. جزاکم الله خیر الجزا، یعنی بهترین جزایی که خدا بر تو مقدر کنه این باشه که چشمت به جمال دلارای مهدی فاطمه روشن بشه. هرگاه برای کسی طلب خیر میکنی این خیر رو طلب کن که بالاترینه، برترینه، بالاتر از اون خیری نیست. ان کنتم مؤمنین، اگر ایمان در وجودتون باشه بقیت الله خیر لکم، بالاترین خیر بقیت الله هست. مردم باور کنین بقیت الله خیر لکم. برید در خونه امام زمان، مردم باور کنین تمام مشکلات ما اینه که کم یاد حضرت میکنیم یا اصلا یاد حضرت نیستیم. بریم به جزع بیفتیم، بریم به التماس بیفتیم. آقا یا بقیت الله، درا برومون بسته شده، رحمت ازمون گرفته شده، ولی آقا جان معتقدیم فرج شما فرج شیعه است. یا ایها العزیز مسنا و اهلنا الضر و جئنا ببضاعة مزجاة فاوف لنا الکیل و تصدق علینا. التجا